شعر رفتار من عادی است از قیصر امینپور. رفتار من عادی است، اما نمیدانم چرا این روزها از دوستان و آشنایان هر کس مرا می‌بیند از دور می‌گوید این روزها انگار حال و هوای دیگری داری. اما من مثل هر روزم، با آن نشانی‌های ساده و با همان امضا، همان نام و با همان رفتار معمولی، مثل همیشه ساکت و آرام. این روزها تنها حس می‌کنم گاهی کمی گنگم، گاهی کمی گیجم. حس می‌کنم از روزهای پیش قدری بیشتر این روزها را دوست دارم. گاهی از تو چه پنهان با سنگ‌ها آواز می‌خوانم و قدر بعضی لحظه ها را خوب می‌دانم. این روزها گاهی از روز و ماه و سال، از تقویم، از روزنامه بیخبر هستم. حس می‌کنم گاهی کمی کمتر، گاهی شدیداً بیشتر هستم. حتی اگر میشد بگویم این روزها گاهی خدا را هم یک جور دیگر میپرستم. از جمله دیشب هم دیگرتر از شب‌های بیرحمانه دیگر بود. من کاملا تعطیل بودم. اول نشستم خوب جوراب‌هایم را اتو کردم. تنها حدود 7 فرسخ در اتاقم راه رفتم. با کفش‌هایم گفتگو کردم و بعد از آن هم رفتم تمام نامه‌ها را زیر و رو کردم و سطر سطر نامه‌ها را دنبال آن مجهول گشتم. چیزی ندیدم. تنها یکی از نامه‌هایم بوی غریب و مبهمی می‌داد. انگار از لابلای کاغذ تا خورده نامه بوی تمام یاس‌های آسمانی احساس می‌شد. دیشب دوباره بیتاب در بین درختان تاب خوردم. از نردبان ابرها تا آسمان رفتم. در آسمان گشتم و جیب‌هایم را از پاره‌های ابر پر کردم. جای شما خالی. یک لقمه از حجم سفید ابرهای ترد، یک پاره از مهتاب خوردم. دیشب پس از 30 سال فهمیدم که رنگ چشمانم کمی میشیست و برخلاف سالهای پیش رنگ بنفش و ارغوانی را از رنگ آبی دوست‌تر دارم. دیشب برای اولین بار دیدم که نام کوچکم دیگر چندان بزرگ و هیبت‌آور نیست. این روزها دیگر تعداد موهای سفیدم را نمی‌دانم. گاهی برای یاد بود لحظه کوچک یک روز کامل جشن می‌گیرم. گاهی 100 بار در یک روز می‌میرم. حتی یک شاخه از محبوبه های شب، یک غنچه مریم هم برای مردنم کافی است. گاهی نگاهم در تمام روز با آبران ناشناس شهر احساس گنگ آشنایی می کند. گاهی دل بی دست و پا و سر به زیرم را آهنگ یک موسیقی غمگین هوایی می کند. اما غیر از همین حسها که گفتم و غیر از این رفتار معمولی و غیر از این حال و هوای ساده و عادی، حال و هوای دیگری در دل ندارم. رفتار من عادی است.